پیپ چیست؟ پیپ در بازار فارکس به یک واحد کوچک از تغییر قیمت ارزها اشاره دارد. نام پیپ مخفف پرسنتیج این پوینت می باشد و به عنوان یک واحد معمول برای اندازه‌گیری تغییرات قیمت در بازار فارکس استفاده می شود. یک پیپ معمولاً کمترین تغییر قیمت ممکن در قیمت یک جفت ارز را نشان می‌دهد. بیشتر جفت ارزها با 5 رقم اعشار اندازه‌گیری می‌شوند که به 4مین رقم بعد از اعشار پیپ می‌گویند. اما در نظر داشته باشید استثنایی هم در بازار وجود دارد و آن ین ژاپن است. در جفت ارزهایی که در مخرج آنها ین ژاپن قرار دارند و 3 رقم بعد از اعشار دارد، رقم دوم را پیپ می‌نامند.